ما نیاز بر تجلیل های میانتهی و پوشالی نداریم. بنامی روز فلان، بنامی روز فلان، که امروزه متاسفانه در جامعه که ما زندگی میکنیم در نتیجه تهاجمات نامیمون فرهنگ های دشمنان اسلام، زندگی یک جوان مسلمان به تجلیلات میانتهی و پوشالی از مناسبت های بیمعنا میگذارد. در 365 روز سال خبری از مادر نیست. در 365 روز سال حرمت و عظمت مادر فراموش می شود. مادری که نه فیسبوک داره، مادری که نه اینستاگرام داره، مادری که نه اینترنت بلد است، مادری که نه تلفن لمسی بلد است، مادری که روز به اینترنت و به این و آن و صفحات مجازی سری نمی زند. یک جوان مسلمان، فرزند مسلمان می آید در حالی که 365 روز سال مادر خود فراموش کرده، یک روزی را به نام روز مادر، مادر جان روزت مبارک باد، مادر جان روزت مبارک باد. چه بسا مواردی که این فرزندان صبح امون روز با مادر خود یک قفس جنگ کرده اند و بگای اون روز به نام هدیه یک قلبک هم میگذارن و گل هم در کنارش، بعد در فیسبوک خود پوست میکنن که مادر جان روزت مبارک و نمیدانم بهش زیر قدم مادر و فلان و بسمدان. اسلام عزیز دین تجلیلات میانتهی و پوشالی نیست. اسلام عزیز بر این ظاهر گرایی های بیمورد اصلا ارزش قائل نیست. اسلام دین معنا هست، اسلام دین عمل است، اسلام دین شعار میانتهی نیست که تنها یک روز را به نام روز مادر، روز به نام روز پدر، روز به نام روز معلم، روز به نام روز زن، روز به نام حقوق بشر، روز به نام حقوق طفل، روز به نام کار، روز به نام آن، روز به نام این، فقط تجلیلات میانتهی و پوشالی بی‌معنا. بله، اسلام همه روز روز مادر میگه، هر ثانیه را ثانیه های مادر میگه، هر دقیقه را دقیقه های مادر میگه. قرآن عظیم و شان به صراحت لهجه اعلان میکند که ولا تقل لهما اف، بر پدر و مادرتان حتی کلمه اف نگین. اف گفتن یک ثانیه بیشتر زمان نمیگیرد. اسلام عزیز میگه ام یک ثانیه را هم تو حق نداری که از مادرت بگیری، از عظمت و بزرگی و احترام مادر بکاهی و دل مادر را برنجانی. بنابراین عرض می است عزیزای من که وقتی یهود داری عمر فاروق میگن که ما این روز تجلیل میکردیم، ما این روز گرامی داشت میکردیم، این روز را این میکردیم اون، عمر فاروق میگه اسلام به گپای بی‌معنا ضرورت نداره. مفتی محمد شفیع عثمانی رحمت الله علیه در تفسیر معارفش ذیل همین آیت این گونه بست و تفسیر میدهد که اسلام به شعارهای میانتهی و بی‌معنا و پوشالی ارزش نمیده. اسلام عزیز دین عمل، دین معنا، دین دقیقا جوهر است. تنها به این موارد بی‌معنا دقیقا که اسلام عزیز توجه چندانی نمی کند.